بازار این نواحی تریدینگ رنج هستن، یعنی بازار نمیتونه بالاتر بره نه پایینتر و یه جا گیر میکنه. اما سوال اینه که وقتی اومد این ناحیه رو شکوند، آیا میخواد بریزه یا نه؟ این شکست فیکه و میخواد دوباره برگرده به سمت بالا. نکته بسیار مهمیه، چون خیلی این کارو میکنید و میدونم که چقدر روی اینها ضرر میکنید. این پست رو سیف کن، پست مهمیه، یه لایکی هم بزن برای من. خب ببین، دو تا عامل بستگی داره. عامل اول و مهم اینه که اون روندی که اومده باعث شکست شده، یعنی ببینید از اینجا شروع کرده اومده پایین و در نهایت اینجا شکسته، نباید خیلی طولانی باشه. مثل اینجا هر چی کوتاه‌تر باشه، مثلا از اینجا اگه شروع میکرد یعنی گیر میکرد بعد نمیشکست، خیلی شکست قوی تر بود. و عامل دوم همین کندل شکسته. الان عامل دوم رعایت کرده، این دوتا عامل رو باید با هم رعایت بکنه، ولی عامل اول رعایت نشده، یعنی خیلی طول کشیده، به خاطر همین نمیتونه ادامه بده و برمیگرده. مثال دوم رو نگاه کن، یه ناحیه رنج اومد شکست، مورد دوم رعایت کرده، یعنی کندلش کندل مناسبیه. مورد اولم رعایت کرده، ببین اومد اینجا گیر کرد و این روندی که اومد شکست خیلی طولانی نبود. اینا خیلی بهتر جواب میده و میتونید ادامه روند رو بگیرید تو این تریدینگ رنج. خیلی پست مهمیه، برای بهترین دوستت بفرست، سیوش کن، روی هر ارزی میتونی بری تستش